بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله. من رسول خدا به سوی شما هستم. تورات موسی را قبول دارم و شما را به ظهور پیغمبری دیگر بعد از خود مژده می‌دهم که نامش احمد است. پس بنی اسرائیل از تخت شوکتش به زیر کشیده شد و خاک مقدس ما را ناپاکان لگدمال کردند. به یقین در آستانه روز داوری خدا قرار داریم. در صحف و نبوت‌ها مکتوب است آخرین پادشاه حکمرانی جابر بیدین و ملحد خواهد بود و فرزندانش از او نالایق‌تر. پس تاج شاهی از سر بنی اسرائیل خواهد افتاد. ای مردم، پادشاه جابر و بیدین آمد. میدانید که بود؟ هیرود حقیر که خودش رو کبیر مینامید. فرزندان نالایقش رو هم که میشناسید، فیلیپ و هیرودوس. همه اینها رو برای چی گفتم؟ تا بگم نبوت‌ها و پیشگوی پیامبران پیشی به تحقق پیوست. این همه اون سر صدا به خاطر چیه جناب بوئز؟ ناصری اومده با دار و دستش. ناصری؟ همون پیغمبر اوباش دیگه. دوباره ریختن تو صحنه هیکل جناب اخزیا. ای عیسی، تو رو به حق صحف مقدس قسم میدم به من بگو تو کی هستی؟ منم آوازی فریاد کننده در همه یهودیه که فریاد می کند راه را برای فرستاده پروردگار آماده سازید، آنگونه که در صحیفه اشعیا آمده است. پیش از هر چیزی او باید به زوار هیکل بگه که چرا علیه کهانت مقدس، علیه خادمان شریعت موسی اینجا آنجا نشسته و سخن میگه. جناب روین داره میره سراغش. ما درباره اونچه که عوام کوچه و بازار دربارت میگن کاری نداریم، اما لابد میدونی که شریعت مقدس درباره بدگویان در حق کهانت مقدس چه کیفری رو مقدر کرده. من از ریاکاران بد گفتم. اگر شما ریاکارید پس روی سخنم با شما بود. با صراحت حرفتو بزن پسر مریم. ریاکار کیه؟ هر کس کار نیکی کند برای اینکه مردم او را ببینند، چنین آدمی ریاکار است. او کسی است که با زبانش خدا را پرستش می کند اما با دلش مردم را. نباید فکر کنه که اینجا هر حرفی رو که دلش میخواد بزنه میتونه به زبون بیاره. زوار مومن، گوش کنید. این مرد همدست شیطانه. بله. اصلا خود شیطانه. وای بر احوال شما کاهنان و فریسیان ریاکار. همه شما ریاکارید، زیرا شما در ملکوت آسمان را به روی بشر میبندید
نه خود در آن وارد میشوید و نه اجازه میدهید دیگران در آن وارد شوند. افعی زادگان باید تنبیهش کرد. نه، بدون حکم عالیجاه قیافان نباید کاری کرد. در مقابل نوشته تورات تعظیم میکنید، اما از روح آن تخلف میکنید. عدالت، ترحم، ایمان کجاست؟ شما به مانند گورهای آراسته هستید. برون آن پاک و پاکیزه و درون آن پر از تعفن و تباهی و فساد. ناصری داره همه مردم رو به آشوب میکشونه. خطرناک. هیکل مقدس محلی است برای دعا و عبادت و شما آن را مبدل به غار دزدان و شیاطین کرده اید. این سنگ ها را میبینید؟ من به شما میگویم حتی یک سنگ بر روی سنگ دیگر قرار نخواهد گرفت، بلکه همه آنها فرو خواهند ریخت. غار شیاطین؟ اون معبد سلیمان و غار شیاطین خوند. منظورش دکه های صرافیه. ای ماران، ای افعی زادگان، شما دیگر بار مرا در اینجا نخواهید دید مگر آنکه فریاد برآورید خوشا به حال او که با نام خداوند به دنیا میآید، زیرا من فرستاده پروردگار عالم هستم. نباید مردم رو نسبت به صراف ها بدبین کرد. اقتصاد سنهدرین فقط از این راه تأمین میشه. باید اونو زیر نظر بگیریم. این شورشی صدها بار از رومی ها و زیراتها خطرناک تره. امروز شنبه است. هر کاری در روز شنبه حرامه. اگه خواست کاری بکنه قداست روز شنبه رو توی سرش میزنیم. ای زن، به نام خداوند توانای ما قد راست کن تا این جماعت بفهمند که من جز حق نمیگویم و این خداوند است که میخواهد من با زبان او با شما سخن بگویم. معجزات یا سحر. ای مردان، این مرد از جانب خدا فرستاده نشده، چرا که او حرمت روز شنبه رو حفظ نکرد. بله راست میگه، حفظ نکرد. شریعت موسی به ما حکم میکنه که روز شنبه دست به هیچ کاری نزنید و حرمت این روز مقدس رو با عبادت و راز و نیاز به درگاه خداوند حفظ کنیم. اون حرمت روز مقدس رو شکست. به من بگویید بدانم آیا سخن گفتن در روز شنبه و دعا خواندن روانی است؟ هر یک از شما اگر الاغش در روز شنبه در گودالی بیفتد، آیا همان روز آن را از گودال بیرون نمی آورید؟ حالا باید به فکر چاره‌ای باشیم. اختلاف میندازیم. این یکی از رومیا خوب یاد گرفتیم. آیا شفا دادن دختری از ذریه یعقوب حرمت روز شنبه را می شکند؟ به راستی که ریاکاری شما در همین جا بر همگان آشکار شد. چه بسیار اندانان که از مورچه‌ای می ترسند لیکن از فیل باکی ندارند. روبین جوان، لطفاً گزارش بدین. گزارش من واضحه. ما در خطری. خطر؟ عیسی این واعظ از راه رسیده، معبد سلیمانو تبدیل به آمفی‌تئاتر اورشلیم کرده. باور کنید که حتی سیرک روم هم به پاش نمیرسه. روبین، به حاشیه نرو. جناب گمالائیل وقت فکاهه شنیدن ندارن. بله. 2 روز پیش عیسی ناصری، فرزند خوانده یوسف نجار،
یک کرولال مادرزاده و شفا داده. همچنین میگن مجدلیه معلوم الحال رو از شر دیوان رها کردن. امروز هم یک زن قوزی رو شفا داده و شما مطمئن باشید که فردا در جاهای دیگه آشوب تازه‌ای برپا خواهد کرد. آشوب تازه؟ بله. آن وقت سنهدرین چه خواهد کرد؟ لابد باید به مردم بگیم مسیحای موعود از راه رسیده. مبالغه نکنید. مبالغه؟ ای بزرگوار چه مبالغه ای؟ بدونید که صبر اعضای سنهدرین دیر یا زود تموم میشه. ندیده گرفتن او مساویه با آشوب و هرج و مرج در سرتاسر یهودیه. شما چرا ساکتی جناب گمالایی؟ شما رو که دیگه همه قبول دارن. عالمی معتدلید که اگر کل کار کهانتم به افراط بکشه باز هم حد وسط رو ملاحظه میکنید. اما شما رو به خدا قسم این بار دیگه کار رو یک سره کنید. عالی جاخیافا، من همیشه خیرخواه شما و سایر اعضای شورای سنهدرین بوده و هستم. به همین دلیله که میگم دشمنی با این من فایده ای نداره. اگه حرفاش راست باشه نباید باش جنگید، چرا که در این صورت نادانسته به جنگ خودمون میریم و اگه دعوی اون دروغ باشه باز هم شما متضرر نخواهید شد، چرا که گذشته زمان حقایق رو برای مردم برملا میکنه. اونو رها کنید. بهتره به امور خودمون برسید. جناب گمالایی، کدوم آدم عاقلی حاضر میشه این مرد ناراحت به حال خودش رها کنه؟ او هر جا میره دست به آشوب میزنه. منم برای خودم چشم و گوش هایی بگذارید مردم هر چقدر دلشون میخواد به حرفای اون گوش بدن. چیزی خلاف شریعت که نگفته. جناب گمالایی، شما دارید فرصت رو برای مردم مهیا میکنید تا پره کاه رو برای خودشون زورق نجات بدونن. تحریک پذیری عوام که گناه او نیست. ای کاش عوام رو تحریک میکرد. این جناب روح الله اصلا شورای سنهدرین رو قبول نداره. نه برای اصول اعتقادی ما صدوقی مشرب‌ها حرمتی قائل هست و نه به باورهای شما فریسی ها. بله آخرین باری که به معبد اومد همه چیزو به هم ریخت. با جادوهای شیطانی خودش مردم رو سحر کرد. به برادرای فریسی ما ریاکار لقب داد و از هیکل مقدس سلیمان به عنوان غار دزدان و شیاطین نام برد. درک پیشنهادی دارم برای مقابله با این مرد. از رومی ها کمک بگیریم. از رومی ها کمک بگیریم؟ فکرشو کردید که مردم درباره ما چه خواهند گفت؟ اون پسر مریم. بله، افسانه های باردار شدن او از روح القدس. شبهه و شایعه در مورد عیسی همیشه وجود داشته، از روز ولادتش تا به امروز. جناب گمالایی، اون صرفا یک خیالاتی زاهد نیست. داستان عیسی ناصری خیلی پیچیده تر از این حرفا. چرا متوجه نیستی؟ او قصد سلطنت داره، سودای پادشاهی. آقایون اینقدر تو نری. کدوم پادشاه؟ بسیار خوب جناب گمالایی، اگر مردم خواستند اونو به پادشاهی انتخاب کنند اون وقت تکلیف چیه؟ مردم فتنه به سلطنت رسیدن عیسی سرمنشأ خارجی داره. قدیمی های شورای سنهدرین هم یادشون هست که وقتی اون 3 نفر مجوس از ایران زمین به دربار هیرود کبیر اومدن بهش بشارت دادن که در این سرزمین طفلی به دنیا میاد که پادشاه یهود. پس کشتن اطفال شیرخوار به دست سربازان هیرود برای چه؟ حالا اگر مردم میخوان عیسی رو مصداق این شایعه بدونن
مشکل خودشونه. نباید اونا ضعف تو رو ببینن. امروز تو رو به صلیب میکشن. زیلوکس، صلیبت آماده است. کجاست؟ پس چرا من نمیبینمش؟ عجله نکن، با گارد احترام میبرم جورجت. شما میخواین ما رو بفرستین بالای چوبه دار؟ من از صلیب نمیترسم، چون خدای ما انتقامش از شما میگیره. چطوری میگیره؟ زیلات با پیغمبر موعودش. ببینم امروز تو کوچه پس کوچه های اورشلیم وقتی که زیر صلیب تلو میخوری میاد نجاتت بده؟ کور خوندی ملعون، من به این آسونی ها نمیمیرم. بیاریدش. رفوس، فکر دختر علیلت پاک تو رو از باد در آورده. این زندانی رو خودم به جورجتا میبرم، فقط به هنگ بگو آماده باشم. وقتی که برگردم دوست دارم بیشتر و بهتر ببینمت. باشه؟ باشه. لنتوس، میتونم به چند روزی برم مرخصی؟ البته. دخترم حالش بده. شاید بتونم طبیب مناسبی براش پیدا کنم. میفهمم، فقط خیلی مواظب باش. اطراف اورشلیم افراطی های زیادی پراکنده. باشه؟ خورد کردن حریفای ذلیل لطفی نداره. تعصب شما تحسین برانگیزه. احمقای عوضی. ولی تا کی؟ تا اومدن نجات دهنده، تا اومدن منجی. ببرید زیلوت ها تو کوچه پس کوچه ها کمی کردن. غافلگردا و آدمای عادی دهن به دهن نشی. حتی اگر به خدایان روم هم اهانت کردن اهمیت ندی. زندانی فرار کنه پوست من کنده است، ولی قبل از اون پوست از تن همه شما میکنم. حرکت کنید. رومی ها وارد دروازه قدیمی اورشلیم شدن. دستور چیه؟ تو جلات، اگه بزدلی تو نبود جا در آن زیر صلیب نبود. میفهمی؟ منو ترس باراباس؟ به نظر تو کشتن یه لژیونر رومی کار آسونیه؟ اون رومی مثل کوه صهیون محکمه. امروز یه زیلوتو میبرن تپه جلجتا. میدونید واسه چی؟ واسه اینکه هیچ کدوم از شما توان مقابله مستقیم با اون رومی ها رو ندارید. وقتی عیسی هست چه دلیلی داره که انجمن بدون اذن اون درگیر بشه ها؟ بچه ها بریم. یوسف میشه انقدر عراجیف نبافی؟ تو با این خرافه پرستیات روحیه این بچه ها رو داری خراب میکنی. اگه دلت برای اون پیغمبر جلیلی تنگ شده میتونی بری پیشش. چرا معطلی؟ ما مرد عملیم. جلات. بله رئیس. مراقب این بچه باشید. نذارید هر کسی وارد جمع ما زیلوت ها بشه. اطاعت باراباس. اون پیغمبر جلیلی واسه همه این جوونا جام پنج کرد.
گوش کنید فابیانوس، باید خونسردی خودتون رو کاملا حفظ کنید. اونا سنگو با فلاخن پرتاب میکنن. تو کوچه هم حتما کمین گذاشتن. نگران نباش، شما که سراپا مسلحی، اما الان جوابشون رو نمیدیم. ما فقط میریم تپه جورجتا، همین. اگه اون لعنتی ها حمله کردن پناه بگیرید، از سپرها استفاده کنید، مبادا مردم متعصب رو تحریک کنید. اشغال اورشلیم از روز اول اشتباه بزرگی، اما اگه رعایت کنیم هیچ اتفاقی نمیفته. مردم اورشلیم خوب گوش کنید. روم با شما صحبت میکنه. حرکت! درای خونه هاتون رو نبندید. چتونه؟ از چی میترسید؟ مردی که اکنون در پیشگاه عدالت امپراتوری روم قرار گرفته، دستشو علیه روم بلند کرده، در جوانی گرفش‌های عقاب نشان امپراتوری و سرنگون کرده، چند شهروند غیر نظامی روم رو کشته و به یک افسر لژیونر روم حمله کرده. این مفلوک به شما وعده داده روز موعود فرا میرسه، روز موعود که به ادعای این مرد با قیام افسانه پیغمبر یهود روم و نابود میکنه. جرایم این مرد عبارتند از آشوب، کشتار، یاغیگری و خیانت. ای مردم اورشلیم، با دقت به پرسشی که از شما میکنیم گوش کنید. ای مردم شهر، از شما میپرسم برای عصیان این ملعون نمک به حرام چه مجازاتی مناسبه؟ از خدا بترس. وقتی مسیحا منجی موعود بیاد حکم خودش رو علیه روم اجرا میکنه. ظرف این چند ساله به تعداد موهای این ریش دراز تو از این مسیحای قلابی دیدم، دستگیر کردم و به صلیب کشیدم. مگه نشنیدید؟ مسیحای موعود، پیغمبر آخر الزمان، مادامی که ما دست روی دست بگذاریم ظهور نمیکنه. شنیدین یا نه؟ خدا به تنهایی کافی نیست، انسان هم به تنهایی کافی نیست. من زبان امپراتوری در یهودیه هستم و خدایان و امپراتور و ژنرال پیلاتس احکام خودشون رو صادر کردن. همین و بس. سربازا به طرف جلجتا از داخل شهر حرکت! سرانجام روم یک جنگ تمام عیار با این زیلوت‌ها راه میندازه. امیدوارم تمام اورشلیم توش بسوزه. پیغمبر جدیدشون این مطلبم پیشگویی کرد. شما زیلوت‌ها تا دیروز به تعالیم یحیی میخندیدید. قول میدم حتی اگه موسی هم برمیگشت ریشخندش میکردید. با احتیاط به سمت جلو حرکت کن. خودت گمراهی؟ حالا به این جماعت راه و چاه نشون میدی؟ سپردارا، من به مسیحای قلابی کافرم امروز. مسیحای من که بیاد لباس مندرسش رو در میاره، ردای شاهی به شونش مندازه و تاج شاهی روی سرش برق میزنه. زنگ زدن به رومیا بیفایده است. چرا؟ بهشون کارگر نیست. برعکس اونا رو تحقیر میکنه، میترسونه.
سنگ‌های این سرزمین متبرکه. از کی متبرک شدن یوسف جوان؟ از همون روزی که خدا جالوتو با فراخن داوود از پا در آورد. این سنگ‌ها تا آخر زمان شیاطین رو تحقیر و نابود می‌کنن. نترسید، فقط سنگه. سنگسارشون کنید برادرها، سنگسارشون کنید. ای جوانای اورشلیم، خوب داد بنوین و به یاد بیارید که با سنگ‌های این سرزمین جالوت و از پا در آورد. برادراتون رو با سنگ بجمع کنید، از جانشیناز براشون نترسید. بزنید بزنید. گفته بودم که من نمیمیرم، نجات دهنده ای میاد. معجزه رو تماشا کنید. کار درست نکن جاد. اشترتون نیاز به سریع و جلجسه نداره. همینجا کارتو تموم میکنی. تو یکی رو تو خاک و خلای اورشلیم چال میکنم. نترسید، تعدادشون زیاده، نیروهامو کافی نیست به راحتی میکنید. نگران نباشید، مقاومت کنید. باید برگردیم ده. مواظب اون زندانیا باشین، نباید بین شما با اونا فاصله ایجاد بشه. گلوله‌های آتشین بفرستید. چرا سنگ و سرگین میندازید؟ باید جلوشون رو بگیریم. فرار کنید. کی اونجاست؟ کسی اونجاست؟ کی اونجاست؟ خودتو نشون بده. چی؟ تو؟ ولی تو الان باید جلج تو باشم؟ حالی جا خزیات چیه؟ چاد دلبندت اینجاست. باورم نمیشه. ولی تو الان باید من چی؟ مثل اینکه خیلی از دیدن من خوش به حالت نشده داماد گرامی. لازم نیست فامیلی تو به رخ من بکشی. همه قوم و خیشا تردت کردن. بهتره بری دنبال همون رفقای راهزن. مشکان راهزنی لقبیه که بیشتر برازنده تو و شرکای دوستت تو شورای کهانته.
نما زیلوتا. من حوصله یکی بدو کردن با تو رو ندارم. یا همین الان برمیگردی گورتو از بالای بوم خونه من گم میکنی، یا اینکه میفرستم دنبال اون رومیا که بیان سراغت. اولا اینجا خونه خواهر منم است. اگه جرأت داری برو به رومیا خبر بده. حالا دیگه تهدیدم میکنی زیلوت بی سر و پا؟ آره، تو اینطور فکر بکن. فقط اینو بهت بگم من امروز از وسط راه جلجتا هوس کردم به جای رفتن بالای صلیب روم بیام خونه قوم و خویشای قدیمیم تا دیداری تازه کنم. الان، همین الان، هر کی سرباز رومی و خبرچین که دور شلیمه دنبال منن. اگه بنا باشه یه بار دیگه به دست قشون روم بیفتم، مطمئن باش بدون همسفر به جلجتا نمیرم. منظورت چیه؟ فرض کن که اونا منو بگیرن. لابد دوست دارن واسهشون بگم چه کسایی با انجمن ما سر و سری دارن. منم که آب از سرم گذشته، شاید اسم بعضیا رو بگم. آخه کی حرف دوست بی سر و پایی مثل تو رو گوش میکنه؟ پروکراتور کل خر فلسطین. باور نداری؟ نه. میتونی بری از خودش بپرسی. پیلاتس اونقدر که از تو و رفقای مقدس معابد نفرت داره، از ما زیلوتا شاکی نیست. اگه دلت میخواد میتونی بری تمام قشون دژ آنتونیا رو خبر کنی. ولی یادت باشه تو سیاهچال دژ تو هم سفره منی، میای بغل خودم. ای حرومزاده نامرد، توف! اون چه شیری بود که تو خوردی؟ همون شیری که خواهر من احیال حضرت عالی نوش جان کرده. احمالگویی وسه قایمم میکنی یا نه؟ فرض کن که من آدم رذل و بی سر و پایی مثل تو رو تو خونه خودم مخفی کردم. البته فقط فرض کن. خب جوش نزن داماد جلالت ما زیلوت ها خیلی کارا از دستمون ساخته است. به من میگن جاد زیلوت. بدخواه داشته باشی سرشو زیر آب میکنم. تا بخوای رقیب تو از دور خارج کنی، برق دشته من اون موقع به دردت میخوره. اصلا کی میدونه، شاید من یکی از همین روزا یه مرغ تخم طلا واسه آوردم. خب چی میگی؟ فکر کردم دیگه کافیه. میخوای پناهم بدی یا نه؟ خیلی خوب، ولی فقط برای 2 روز باشه؟ باشه، همین 2 روز واسه من غنیمته. دیدی رامت کردم؟ حالا بریم یه چیزی بخوریم، من خیلی گرسنمه. راستی خواهرم کجاست؟ لایا منم چه خبرته؟ اگه بیدار شد تو رو اینجا ببینه اون وقت کار هر دومون ساخته است، هر دومون در به در میشی. خب برای همینه که میگم منو یه جا قایمم کن. خیلی خوب، یه دقیقه صبر داشته باش. گیری افتادیم نصف شبی. یا حیوان ببینم. یا دیگه بیاین بیاین بیا حیوان، کمک کن بیا دیگه. را بیافتی که زبون نفهمم. بیای تو ببینم. برو دیگه. کجا داری میری؟ پس من چی؟ برو همون تو بگیر بخواب، منم میرم برات غذا بیارم. کنار الاغا؟ شب و سر کن تا فردا چاره ای برات میکنم. برو همونجا بخواب تا فردا صبحم خوب فکراتو بکن.
آینده از آن شورای سنهدرین خنجرکش غیور. آرومشون کن حیوونا رو، الان خواهرت بیدار میشه. من که زبون اینا رو نمیدونم، خودت باشون حرف بزن. بله؟